آنچه در قسمت‌های قبل دیدید. سلاطین بیاید قبل از هر چیزی به 10 تا از احساسی ترین لحظات زندگی این غول بپردازیم. شماره 1. دیگه حوصله‌مو سر بردی. جینگل مستان قناری آره دیگه. اینا کی بودن پریدن تو جینگل مستان قناری من؟ تو کی بالای دیوار؟ حالیت میکنم. اندرسون چی شد؟ تونستید بفهمید چطوری باید ازش حرف بکشیم؟ نه قربان، خیلی قویه. به محض اینکه از جریان مغناطیسی جداش میکنیم سعی میکنه که فرار کنه. میدونستم نمیشه روش حساب کرد. باید یکی دیگه هم بفرستیم توی بازی‌ها. حیف که راهی نیست. چرا قربان؟ یک راه دیگه هست. چه راهی؟ ما میتونیم محیط غار غول رو شبیه سازی کنیم و یکم بهش داروی توهمزا بزنیم و وقتی که حواسش نیست یکی رو بفرستیم جلوش تا اونم فکر کنه همه چیز روال عادیه. اون وقت من دقیقا چرا باید جونمو به خطر بندازم و برم تو بازیا؟ $200,000 آمریکا بهت پول میدم 3 تا قدرت ماورایی هم از غوله میگیری. من آمادم جوراب پام کنم پا میشیم میریم با هم. تو چی میخوای؟ سلام، من راوی هستم و خوش اومدید به کامپیوتر کا پلاس. کامپیوتر کا پلاس چی مسخره بازیه؟ یکی و نصفی بهت قدرت ماورایی میدم، تو هم یک خواسته منو برآورده کن. من برای یه قدرت ماورایی تو بازی ها نمیرم. $600,000 میدم. $800,000 با یه دوغ 1 قرونم پایین تر نمیره. همینطور که منو توی خلأ نگه داشتی. اصلا میدونی چیه؟ خودم با دستای خودم میکشمت بچه. جانسون نکن این کارو. راوی نه، خودم میکشمت. قربان چی کار کردید؟ تقریبا توی مشتم بود. چرا نذاشتین بکشمش قربان؟ دیوونه شدی جانسون؟ چرا میخواستی تنها شانسمونو بکشی؟ قربان همه چیز زیر سر اون بچه لعنتیه. اون منو توی حالتی بیوزنی ول کرد و رفت و بعد من با چشمای خودم دیدم که یوتیوبر رو انداخت توی چاله. همین؟ منظورتون چیه که میگین همین قربان؟ معلومه همه چیز زیر سر خودشه دیگه. منم بودم توی احمق دست و پا چلفتی و توی بیوزنی ول میکردم میرفتم. جانسون تنها دلیل این که ما هنوز داریم با هم کار میکنیم اینه که تو پسرخاله لعنتی من هستی. بعدشم تو چه میدونی؟ شاید یوتیوبرها رو فرستاد به دنیای واقعی. کوفت جانسون، الان 3 روزه داریم سقوط میکنیم. حین سقوط من همش فکر میکردم که شاید تو به یه دلیل منطقی میخواستی اون بچه رو بکشی. فکر میکردم اشتباه کردم که جلوتو گرفتم، ولی حالا میبینم که حق با من بود و تو یه بار دیگه بی خود ما رو توی دردسر انداختی جانسون. حالا چی کار کنیم قربان؟ نمیدونم. همشه راه گوگوی پوگوی من میشه من از دستین جانسون عوه نجات دادی. منو ببخش بچه، شاید درباره تو زود قضاوت کرده باشم، ولی حواسم بهت هست. باشه تو چطوری اومدی اینجا جنرال؟ با غولو گرفتیم و با یه شبیه سازی مجبورش کردیم منو راوی بیاره توی بازی ها. راستی راوی کجاست؟ متاسفانه نتونسته بوم بیاره. واقعا؟ ایول دیگه لازم نیست $800,000 پیاده بشم. یعنی امیدوارم روحش الان توی جای بهتری باشه. چی؟ غول چطوری نگهش داشتی؟ توی یه محیط مغناطیسی. یه محیط مغناطیسی؟ نکشیمون ادیسون. چه همه شما میخواید با برق همه چی انجام بدید آخه؟ صبر کن ببینم بچه، تو اون یوتیوبرها رو انداختی توی اون چاله لعنتی. چرا اون کارو کردی؟
تو که گفتی من همه چیو میدونم. مسخره بازی در نیار دیگه بچه. بگو دیگه. گفت که جنرال نشنیدی؟ اونا رو فرستادم توی دنیای واقعی. نداشتم ما نرفتیم توی دنیای واقعی. اون ما رو فرستاد توی بازی دیگه. داره با شرکت‌های بازی سازی کار میکنه. از عمد این کار کرد. آره خودم شنیدم که این بچه گفت راک استار گیمز از ابتکار عملمون خوشش اومده. یعنی چی؟ چه آقا فریبرز؟ جریان چیه آقا فریبرز؟ نمیخواستم فعلا متوجه جریان بشید ولی شما تا آخر عمرتون باید تو بازی ها بشه که تا من فولر بشم. ای بچه لعنتی. چه نه آقا فریبرز؟ ای آقا فریبرز لعنتی. هیچکی نمیتونه از مأمور جانسون اینطوری سوء استفاده کنه. که با تو کار داره آخه باقالی. منظورم یوتیوبرها هستن. یعنی من میتونم برم؟ چی میگی جانسون؟ قربان بذار برم دیگه. بذار برم نیروی کمکی میارم. کی بحث نکنید. ایشی نمیتونه بره بیرون. فقط برای یه نفر راه خروج سونم منم. بگیرش جانسون. بله قربان. من چند تا قدرت ماورایی دارم. حریف من نمیشید. چی؟ ولی تو که یوتیوبر نیستی. آره خودمم تعجب کردم ولی فکر کنم به خاطر اینکه با گریزی گیمینگ اومدم اینجا چند تا قدرت من گرفتم. جانسون تو هم با گریزی گیمینگ اومدی. یه زور بزن ببین قدرتی چیزی ازت بیرون نمیزنه. بله قربان. دارم احساسش میکنم قربان. خفه شد. چی کار میکنی جانسون؟ خفمون کردی. سینا تو میتونی تلپورت کنی و آهنی بشی و همینطور دست تو از کتف جدا کنی و پرتش کنی. دارم حسش میکنم داداش. سینا بگیرش. آفرین سینا. بیهوش شده. چطوری این کار کردی جانسون؟ نمیدونم قربان. حتما قدرتمه قربان. من میتونم قدرت بقیه رو تشخیص بدم و به قدرتاشون آگاهشون کنم. خب قدرت من چیه؟ نمیدونم. یعنی چی نمیدونم؟ ببین من قدرتی ندارم. نمیدونم قربان. ای بابا قدرت تو هم که دوزاریه. چرا از کار افتاد؟ خب حالا چی کار کنیم؟ باید وایستیم بچه به هوش بیاد تا به حرفش بیاریم ببینیم بقیه کجا هستن. سینا تو نمیتونی با تلپورت ما رو ببری دنیای واقعی؟ ردیف سب کنیم تا میکنم. ارور داد. به هوش بیا دیگه بچه یه لعنتی. نکن جانسون اینطوری که بیشتر بیهوش میشه. در همین حین بچینید ها منتظر قسمت های بعدی انیمیشن یوتیوبرها باشید.